عطارد مشتری باید متاع آسمانی را، مهی مریخ چشم ارزد چراغ آن جهانی را. چو چشمی مقترن گردد بدان غیبی چراغ جان، ببیند بی قرین او قرینان نهانی را. یکی جان عجب باید که داند جان فدا کردن، دو چشم معنوی باید عروسان معانی را. یکی چشمیست بشکفته صقال روح پذرفته، چو نرگس خواب او رفته برای باغبانی را. چنین باغ و چنین شش جو، پس این پنج و این شش جو، قیاسی نیست کمتر جو قیاس اقترانی را. به صفها رایت نصرت، به شبها حارس امت، نهاده بر کف وحدت در سبع المثانی را. شکسته پشت شیطان را، بدیده روی سلطان را، که هر خس از بنا داند به استدلال بانی را. زهی صافی زهی حری، مثال می خوشی مری، کسی دردد چنین دری که بگذارد ابانی را. الی البحر توجهنا و من عذب تبکحنا، لقینا الدر مجانا فلا نبغی دنانیرا. لقیت الماء عطشانا، لقیت الرزق عریانا، صحبت اللیث احیانا فلا اخشی السنانیرا. تو بی موسی عهد خود درآ در بحر و جزر و مد، ره فرعون باید زد رها کن این شبانی را. الا ساقی به جان تو، به اقبال جوان تو، به ما ده از بنان تو شراب ارغوانی را. بگردان باده شاهی که هم دردی و هم راهی، نشان درد اگر خواهی بیا بنگر نشانی را. بیا درده می احمر که هم بحرست و هم گوهر، برهنه کن به یک ساغر حریف امتحانی را. برو ای رهزن مستان، رها کن حیله و دستان، که ره نبود در این بستان دغا و قلتبانی را. جواب آن که می گوید به زر نخریده ای جان را، که هندو قدر نشناسد متاع رایگانی را. که هندو قدر نشناسد متاع رایگانی را.